آقا سلام، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. امیدوارم که هر جایی که هستین حالتون خوب باشه. امروز اومدیم یه تغییراتی روی موتورمون یعنی پیشرو 70 سی سی انجام بدیم. این تغییراتی میخوایم روی فرمون و جک و جاپایی حالا یه سری وسایل دیگه که روی موتور است انجام بدیم. پس حتما تا آخر ویدیو با من باش، لایک و سابم یادت نره. برو بریم. آقا من توی ذهنمه که چیزایی مثل این میله جاپایی که کامل رنگش رفته، زنگ زده، کلی جرم به خودش گرفته، جک دوم و خیلی چیزا هست که رنگشون رفته و زنگ زدن، خیلی جرم به خودش گرفته. الان این خیلی کثیفه این پایه، هم تمیزشون کنیم هم رنگشون کنیم. که با چی رنگش کنیم که رنگ خوب به خودش بگیره؟ این داداشمون میاد اینجا. این جاپایا رو در بیاریم ازش. حالا باید این میله و جک رو باز کنیم. اوه زیرشو نگاه، کلن روغن و جرمه. آقا اینا رو هم بشوریمشون. hours later. و یکی از جاهای موتور که من واقعا ازش متنفرم، قلوه. قلوا. اینم از این. اینم از گاز و ترمز جلومون. این پیچای فرمونم باز کنیم. اینم از این. آقا من اینا رو شستم، الانم خشکشون کنم که رنگش کنم. مشکل برات پیش آمده کسکم. هی چقدر خوبه. اینم از جاپایی های عقب.
من میتونم اینو درش بیارم، اینو مشکیش کنم. به نظرم خیلی قیافه خوبی به خودش میگیره. زیر نزن دیگه. آقاینم از پایه فرمون روش میدن. اینم از فرمون. آقا به نظر من دیگه لزومی نداره اینجا که درو باز کنیم و بیاریمش پایین. پس برای همین تو همین حالت تا جایی که راه داره رنگش میکنم. آقا اینا هم خشک شدن، بریم که سرهمشون کنیم. اینجا پایا رو هم بزنیم بهش. خب پایه فرمون رو هم بذاریم سر جاش. خب حالا هم نوبت اینه که فرمون رو ببندیم. این قلوها رو هم بذاریم سر جاش. این گازش فقط یک کمی سفته. خب آقا اینم درست کردیم، بریم سراغ اونی که قلبه. خب این دست فرمون هم بزنیم بهش. خیلی خیلی سفته، با چکشه بزنیم.
از قلب حالم به هم میخوره. اینم از تیم کلاجش، اگه بره سر جاش که نمیره. اینم از این، خیلی خوشگل شد حاجی. آقا اینم شد از نمای کلی موتور. جاپایی‌های عقب، جک و جاپایی با فرمونش. و این آرم لیستر. آقا ممنون که تا اینجای ویدیو با من بودید. لایک و ساب یادتون نره. تا ویدیو بعد، فعلا بدرود.